چه در زیرنویس‌های یوتیوب که آیا کار کردن در فابریلیک جایز باشد یا نه. این شرکت یک شرکت فریبگر است. یک شرکتی هست که زنهای ساده خانشین رو میگوید از ما خریدهایی که در همه جا رکلامش هست، علل خصوص بین زنها و باز میگویند زنهای خانشین. این فابریلیک است. معاش اولین رو در فابریلیک گرفتن خواهرها قریب به 10,000 روز. از یک جهت خیلی به قمار ماننده دارد که تو پول پرتافتن میگیری، خرید اینکه به کارگرهایش معاش خوب دهد، برعکس از کارگرهای خود خیلی درآمدی خوب میگیرد. السلام علیکم برادران و خواهران عزیز. اینک به توجه شما میرسونیم که نرخ چیپته ها یعنی بلیط ها خیلی هم ارزان شد در شرکت بین المللی اویاتوج است. برای ما مردم تاجیک این نرخ ها را پیشنهاد نموده است. بلیط ها به همه سمت ها و با نرخ ارزان. نمرها برای تماس در روی اکران و آدرس همین شرکت نیز گذاشته شده است. خواهید زنگ زنید و یا اینکه خواهید خودتون رفته بلیط را خریداری نمایید. الله نگهبانتون باشد. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خواهران عزیز، امروز میخواهم همراه شما کوتاهک درباره فابریلیک صحبت داشته باشم. اگرچه موضوع کم وسیع هست و زمان زیاد میخواهد، ولی به قدر توان کوتاهش کردم تا که ملال نشود برای شنوندگان عزیز. اینجا خواهران درباره فابریلیک زیاد سوال میکنید، چه در گروه های درسی، چه در تلگرام، چه در زیرنویس های یوتیوب، که آیا کار کردن در فابریلیک جایز باشد یا نه. پیش از همه درباره فابریلیک من یک چند ماه پیش یک صوت 3 دقیقه‌ای داشتم و در آنجا گفته بودم که جایز نیست، ولی به فکرم آنقدر در آنجا وسیع نفهماندم که خیلی زیادی و باز تکرار و به تکرار از آن میپرسم. همه میدونیم که وقتهای اخیر یکی از تجارت هایی که در همه جا رکلامش هست، علل خصوص بین زنها و باز میگویند زنهای خانشین، این فابریلیک است. فابریلیکی که سر از سال 1997 شروع به کار کرد و مکان تولیدش یا جای شروعش هم مسکو می باشد، یعنی این شرکت خاصی روسیه می باشد و این در اول همیشه کسمتیکا و موادهای آرایشی صادر میکرد. الان رفته این شرکت به تجارت دیگر بعضی نمود لباس ها و بعضی از دیگ و طبق ها و چیزهای میده شده دیگر هم شروع کرده است که تمام چیزهایش از ساخت خودش هست یا ساخت داخلی روسیه می باشد. و اینجا زیادی خواهرها یا از فابریلیک خرید میکنن یا اینکه در آنجا کار میکنن و خواهرانی که به حیث کارگر به فابریلیک داخل شدن، چی در گروه ها چی در زیرنویس ها، در همه جا همیشه کار برای زنهای خانشین با معاش بلندگویان از این شرکت رکلام میکنند. و بیایید ببینیم که این شرکت آیا در حقیقت خیلی معاش خوب دارد و هر کسی که در آن کار میکند یک بار صاحب همه چیز میشود، یا اینکه نه، این شرکت یک شرکتی هست که به جای اینکه به کارگرهایش معاش خوب دهد، برعکس از کارگرهای خود خیلی درآمدی خوب میکند. پیش از داخل شدن به کار کردن درباره فابریلیک، همچون خرید، مثلا من همچون یک زن میخواهم از اونجا خرید کنم، هیچ مقصدی کار کردن ندارم، فقط میدونم که چیزهایی که آنها میفروشن یا کالاهای فابریلیک نرخش ارزانتر است و من به اونجا داخل میشوم یا ثبت نام میکنم. به گفت روزها رجیستراسیون میکنم که تمام تاجیک ها ثبت نام رو به جایش رجیستراسیون استفاده میکنند. با اونجا من ثبت نام میکنم و خرید میکنم. همچون یک مغازه عادی خرید میکنم. عادی خرید کردن یگان بوکی ندارد. چگونه که از یک مغازه خرید میکنیم میتوانیم از فابریلیک هم خرید کنیم چیزهایی که به ما لازم است. اگر گفتیم که نرخش خوب است یا به خانه آورده میدهند، یک خرید عادی از فابریلیک بوکی نیست، برای اینکه شما فقط خرید کرده ایستاده، چگونه که به مغازه میروید و خرید میکنید. اما مسئله کار کردن چی؟ تو داخل میشوی به فابریلیک به حیث کارگر، آیا این جایز است یا نه؟ پیش از همه عزیزان درباره کار کردنش ببینید. اگر که بنده که فقط به خاطر فهمیدن که این فابریلیک به کارگرهایش چقدر معاش میدهد، خودم به حیث کارگر نامنویس کرده بودم چند ماه پیش که فقط ببینم که اینها چقدر به ما معاش میدهند. و بجز این تقریبا با 10 خواهری که همچون کارگر در فابریلیک کار کردن، در من یک تا
هم رقم تلفنشون و هم رساله آنها، یعنی درباره فابریلیک تمام معلومات دادهشون در من در تلفن هست که آنها رو یک تا به یک تا نمیخوام الان بخونم. 10 نفره که در آنجا کار کرده بودن همراه آنها هم صحبت کردم که شما چه خیلی کارگر بودید و چه خیلی کار کردید. همه یک گپ است، یعنی چه خیلی کار کردن فابریلیک. شما میخواهید در فابریلیک کار کنید، کارگری فابریلیک باشید، اولا حتما باید خرید کنید. یعنی خرید نکرده از فابریلیک کارگری آنجا شدن ممکن نیست. و عجیبش این است که خرید کم هم نیست. با 10,000 روسی خرید میکنی که بله تو به 50 میرسد و از این به تو فقط 200 سوم روسی معاش میدهند و از این زیاد به 100 بال رسید زیادتر میشود معاش تو. و جز این یک خواهر دیگر رو آوردی که او هم خرید کرد و تو معاشت زیاد میشود. یعنی برای معاش اولین رو در فابریلیک گرفتن خواهرها قریب به 10,000 روسی خرید میکنن. با 10,000 روسی خرید میکنن. اکنون ببینید چی خرید میکنن: دوخی، شامپون، گفتیم برای پاک کردن بوی عرق، یگان نمود کرم، یگان چیزها به خانه. اما عزیزان همه میدونیم برای یک زن تاجیک آیا با 10,000 در یک ماه فقط موادهای آرایشی و بعض دیگر لباس و که تمامی چیزهایشون رو میدونید، جنسش یا گفتیم کچسوش چگونه هست. آره بعضی چیزهای خوبش هم هست اما اکثریتش نظر به بازار دنیوی نگاه کرده سطح پایان دارد، چی دوخی هایش یا گفتیم عطرهایش، چی شامپون و چیزهای دیگرش. اکنون ببینید که در یک ماه باید یک کارگر به 10,000 خرید کند، بعد او معاش میگیرد. ماه دوم هم عیناً همین گونه، یعنی کاتالوگ آنها هر ماه نو می شود، بعضا هر 2 هفته نو می شود که شما باید تا 10,000 خرید کردن گیرید. و اویا به عقل یک اسلامی و یک طرف مونیم، به عقل یک آدمی سالم می غنجد که تو به 10,000 خرید میکنی تا 200 سوم روسی یا 20 سومانی تاجیکی از آنجا معاش گیری. و برای اینکه تو از آنجا نام نویسیت دوام یابد یا درجه بندی کارت بالا شود، خریدی تو باید افزون شود و کارگر دیگر زیر خود به آنجا ثبت نام کنی. اکنون خودتون خلاصه گیرید. پیش از من حکمش رو گفتن، خلاصه گیری کنید که شما به جای کار استادید که ببخشید در آنجا باید به 10,000 روسی خرید کنی و 200 سوم معاش گیری. این نمود تجارت آیا فریب برعلا نیست؟ برعلا یک مقداری کلان رو به دست فابریلیک دادن و بعضی چیزهایی که به تو لازم است بعضیش لازم نیست اصلا، برای اینکه ما میدونیم که برای یک زن تاجیک در یک ماه 10,000 برای بعضی خریدهای خانه گفتیم شامپون و صابون و دیگر عطر و این چیزها چقدر زیاده میکند. و اون هم در زمان امروز که میبینیم که یعنی یک دوخی به چند سال میرسد، به چند ماه میرسد، یک شامپون به چند ماه میرسد که هر ماه باز باید این خرید رو نو کردن گیری. از یک جهت خیلی بقیمار مانندی دارد که تو پول پرتافتن میگیری، خرید باشد هم تو خرید رو فقط به خاطر معاش میگیری. و این رو من به کارگرها گفته استادم، به خواهرای عادی نه. هر کسی که کارگر است او خریدی میکردگیش تنها به خاطر معاش گرفتن است که معاشش افزون شود. شاید میگیرند و بعداً میفروشند، این گونه هم هستند، اما بعضی‌ها فروخته نمیتوانند. 10 خواهری که به من صحبت کردن میگویند سرسان عالم شدیم تا که چیزهای خریدمان رو فروشیم و حتی بعضی‌ها میگویند تا که ما از کارگری نفرویم حتی با قرض هم خرید کردیم. و به الله یگانه قسم که این 10 خواهری که در آنجا کارگر بودن یک به یک نوشتهشون در من وجود دارد. آره 1-2 خواهری که گفتن من دیگر در آنجا دیرکتور هستم یا گفتیم با گفتی روسو زبانی بالا دارم یا من دیگر شدم، آنها گفتن که من فایده کردم، من فایده کرده استادم، 6,000 تقریبا سامانی فایده کردم. اما پیش از 6,000 فایده کردن شما با چقدر سوم خرید کردید؟ 3-4 برابر 6,000 سومان من خرید کردم. بعد از این معاش من زیاد شد و خریدهای کردم رو نه خریدار یافتم و فروختم. پس آره بعضی خواهرها در حقیقت موفق میشوند، خواهرایی که خیلی شب و روز از پی همون به 10,000 خریدی کرده شون رو فروختن دو تاز دارن. اما خواهرهای زیاده که عموما به تجارت سر و کار ندارن و اونجا فقط مبلغ صرف میکنن و آن هم با کارتشون 200 سوم روبل میگذرد، دیگر هیچ چیز. یعنی یک شرکت فریبگر
از یک جهت خیلی به قمار مانندی دارد که پول میپرتویی، شاید که تو پولت زیادتر شود. از جهت دیگر بر علاوه فریب کردن مردم که از ما به 10,000 خرید کن، ما به تو 200 سوم میدهیم، بعد از این یک نفری دیگر هم بیار او هم به 10,000 خرید کند، بعد به تو باز زیادتر میدهیم. ببینید که چقدر زنها به اونجا به کار در اومده ایستادن. و از فبرلیکی که کار میکنید خواهران عزیز، اور یک دو نفر چه خیلی گفتم خیلی چقون هستند و توانستند، بقیه ها چی؟ بقیه خواهرایی که با پول مردکاری شوهرتون به 10,000 به خود دوخه و دیگر چیزها میخرید، بقیه خواهرایی که گمان میکنید شما هم یک روز نه یک روز یک درجه عالی میرسید، یک پدرکه های خوب میگیرید، لیکن ببینید با یک زن تو چه اندازه اون چیزها در کار است. با خواهر در صحبت بودم، گفتم به 12,000 روسی خرید کردم. چی خرید کردید؟ برای خودم شامپون خریدم، برای کودکم شامپون خریدم، برای شوهرم این خریدم. یگان چیز رو نمیشنوید که ضرورت دارد، یعنی چیزهایی که در همه جا هم خریده می شود، اما به خاطر معاش گرفتن، معاش 200 سوم روسی یا 20 سومون گرفتن. برای همین از نظر بنده البته این شرکت یک شرکت فریبگر است، یک شرکتی هست که زنهای ساده خانشین رو میگوید از ما خرید زیاد کن و من به تو یک کم معاش میدهم و دیگران را هم بیاور از ما خرید کند. و همین گونه در بالا کسایی که هستند پولی کلان میگیرند و در پایان کارگرها فقط کارشان پول صرف کردن. اگر خودت خرید نمیکردی که چیزی دیگر بود، تو خودت خرید نمیکنی دیگر رو خرید میکنن، نه تو چند نفر رو آوردن، نه تو باید هر ماه خرید کنی، هر ماه برای شما در اونجا کالا یا گفتیم کاتالوگ نو شده میگیرد، شما خرید کردن میگیرید. بجز فریبگری چیزی دیگر نیست. و خواهرانی که به همه رکلام میکنن بیایید خواهرهای خانه نشین فقط کالاهای فبرلیک رو به خواهرتون، به مادرتون، به همسایتون رکلام کنید، برای شما معاش میدهیم. چقدر معاش میدهید و وای زن به چقدر پول باید خرید کند؟ این گونه فریب کردن، این گونه هر ماه 10,000 یک نفر رو از خود خرید کنانیدن، این تو چه اندازه پول مردم رو از روی باطل خوردن است، تو چی اندازه مردم رو فریب کردن است. الله میگه لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل، از روی باطل، از روی فریب کردن، از روی نیران کردن پول همدیگر رو نخورید، پول همدیگر رو نخورید. آتش جهنم از پولی که خورده می شود. از جهت دیگر در ما حدیث است در صحیح مسلم، پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن الله چگونه دعای یک نفر را قبول میکند وقتی لباس او، خوردن او، نوشیدن او از حرام است، یعنی از پول حرام میخورد، میپوشد، می نوشد، از چگونه الله دعای او را اجابت میکند. نفرانی که مردم را فریب میکنند، نفرانی که با این نمود تجارت ها که از ما خریدی کلان کن، بعدا به تو یک مقدار معاش میدیم و خریدی کردت رو خودت استفاده کردی نکردی به کسی خواهی فروختن نتوانستی، کار تو هست دیگر ما بر نمیگردونیم. یعنی این گونه نمود مردم رو فریب دادن و علل خصوص زنهای خانشین رو که چقدر زنها به اینجا چقدر پول صرف کردن و چقدر از اینجا معاش گرفتن. چیز دیگر درباره مال حرام خواهران عزیز، مادران تاجیکستان، هموطنان عزیز، این چیزهایی که من میگویم نه دشمنی با فبرلیک دارم، نه یگان خصومت با خواهرانی که از پای فبرلیک هستند و مدام فبرلیک رو در همه جا رکلام میکنند. همه شما خواهران ما هستید، خواهران من هستید، هموطنان عزیز. چیزی که من میگویم فقط به خاطر دلسوزی به خواهرکانی که به 10,000 هر ماه خرید میکنن با امیدی که از فبرلیک یک روز اویلی که کلان گیرن یا معاش کلان گیرن که به این معاش از 1000 نفر یک نفر شاید برسد، دیگه هیچ کس نمیرسد به معاش 60,000 در یک ماه یا خانه یا چیز دیگر. نگاه کنید، انسان وقتی از راه فریب پول درآمد میکند، از راه حرام شبهناک پول درآمد میکند، عبادت های او تماما در نزد الله قدر ندارد. انما یتقبل الله من المتقین، الله عبادت ها را از نفران تقوادار و پرهیزگار و حلال خور قبول میکند. و در ما آثاری هست که شیطان میگوید من فقط یک کار میکنم برای یک انسان، درآمد او رو، مال او رو از حرام میکنم، بعد از این با او کار ندارم.
اگر ازدواج کرد ازدواجش با پول حرام می شود، چون درآمد او راهی حرام است. حج کرد حجش با پول حرام می شود. خوراک خورد خوراکش با پول حرام می شود. همین که یک نفر را با راهی حرام خوردن عادت کنانیدی، دیگر با او کار ندار. او کلا کارش چون در نزد الله قدری ندارد و هر درآمدی که میکند، هر عبادتی که میکند در نزد الله قدر ندارد. ان الله طیب لا یقبل الا الطیب. پروردگار پاک است و جز مال پاک و جز عبادت هایی که با درآمد حلال می شود دیگر چیزی را قبول نمی کند. اما گفتید چرا تجارت رو مگر الله حرام کرده است؟ نه، تجارت حلال است. الله میگه و احل الله البیع و حرم الربا. الله برای شما تجارت رو حلال کرد و ریبا و پرسنت خوردن رو حرام کرد. اما تجارت هم یک چند شکل دارد. شما گفتید من عادی از یک جا خرید میکنم، قیمتتر میکنم و به دیگران میفروشم. حلالتون بود. این تجارت است. این تجارت است. اما اینکه نه، من از یک نفر خرید میکنم، خرید کلان میکنم که او به من معاش دهد، بعد خریدم رو یک علاج کرده میفروشم. تو چقدر به اونجا پول داده ایستاده، چقدر خودت درآمد کرده ایستاده ای. این رو باید ببینیم. آره چه خیلی که سیوم بار میگویم بعضی خواهرها در حقیقت موفق شدن، اما موفقیتی که با کدام رو، با کدام پول، با کدام رکلام کردن و با کدام چندین نفر زنی تاجیک رو در یک ماه به 10,000 خرید کنونیدن. اما زیادی خواهرها هیچ درآمدی از آنجا نکردن و پر از شبهه هست، پر از فریب است. وقتی دوخی و دیگر چیزها رو به 10,000 میخری در حالی که میدونی که به درد تو هم نمیخورد، به درد دیگرها هم نمیخورد. شاید که خوب برآمد، شاید خوب نیست. اگر گفتید عادی خرید میکنم باکی ندارد، اما به حیث کارگر شما میتوانید تجارت خودتون رو داشته باشید، خرید کنید و فروشید، اما نه اینکه شما کارگر آنها باشید و برای آنها پولهای کلان رو دادن گیرید و خودتون یک معاش خرد گیرید، بعد از چندین نفر رو خرید کنونیدن، بعد از این شما معاشتون بالا شود که در مدت اینکه یک دنیا آدم خرید کرد چند نفر از اینجا خسارت میبینن، چند نفر اینجا زیان میبینن. و باور کنید از تمام نفرانی که درباره فابریک صحبت میکنید اساسا حاضر همین درد به زنهای تاجیک خانشین بیچاره رسیده است. روزها نه همشون در فابریک کار میکنن، چون ببینید در گوگل بزنید ادزیوی فابریک رو یا گفتید نظرهایی که منفی هستند درباره فابریک، نمیخوام همه چیز با روسی باشد اینجا، ببینید چند نفر زنی روز درباره فابریک نظری خود رو چی میگوید. اکثریتش میگوید یک شرکتی بی سر و نوک است که پولها فقط به بالا رفتن میگیرد، کارگرای بیچاره در سرسانی و سرگردانی هستند. برای همین میتوانید البته کار دیگر پیدا کنید، تجارت دیگر پیدا کنید، اما نه با راه فابریک. و عیناً به مثل فابریک یک چند نمود دیگر تجارت ها هست، نامش رو من نمیدونم یک به یک بگویم. تو یکم قدمت برای کار کردن این که تو به $100 دوخه میخری یا به $60 چیز میخری، بعد از این به تو معاش میدراید. عیناً با همین چیز، با همین فریب کردن، با کارگر رو فریب کردن، آنها از شما زیادتر پول میگیرن، برایتون معاش وعده میکنند که شما هرگز اگر کارگر آنها نباشید به $100 دوخه خرید نمیکنید. بلد نمیسوزد، اما خرید تو یک خریده هست که تو به خاطر فقط همون کار این رو میخری. ببینید در ما لجنه علما هست در عربستان سعودی، لجنه علما هست در مصر. لجنه یعنی جمعیت علما که یک چند نفر یک جای میشوند و در آنجا نظرهای خود را درباره یگان شرکت میگویند. چی در عربستان سعودی باشد، چی جزایر باشد، چی مصر باشد، شما داخلش با زبان عربی نویسید که کار کردن به شرط خرید آیا جایز است. یعنی من در یک شرکت کار میکنم به شرط اون که من از آنجا خرید میکنم. چی به لجنه علمای عربستان سعودی نگاه کنید، چی به دولت‌های دیگر، در آنجا میگن این مقامره هست، این یک نمود قمار است که تو پول پرتافته به آنجا داخل میشوی که از آنجا پول گیری. نه من خرید کرده ایستادم، من پول نپرتافته ایستادم، نه تو خرید رو فقط به خاطر کار کردن کرده ایستادی، وگرنه تو این گونه به 10,000 برای خانه خود کسمت که و بعضی چیزهایی که خودت خیلی خوب میدونی اونقدر ضرور نیست خرید نمیکرد. یعنی این چیزی که گفته ایستادم فقط سخن بنده نه،
فقط گپی من نیست که من میگم این چیز ممکن نیست. چی داخل شوید به علمای ریاض، چی داخل شوید به دیگر دولت‌های عرب از جزایر و از مصر، عیناً میبینید که جمعی علمای معاصر آن دولت میگویند خرید به شرط کار کردن نمودی از نمودهای قمار است. بعد از این یکی نه ما از این شنیدیم و از آن شنیدیم، از ما فقط گفتن است فذکر انما انت مذکر لست علیهم بمسیطر. تو پند بده، امانت علمی هست که رسانیدم. کسی که قبول کرد خوش به حالش، کسی که قبول نکرد حوالتون به الله هست، شما و درآمدتون و شما به درآمد خود جواب میگویید. و بنده به چیزی که امروز گفتم و خدا رو شاهد میارم که هر چیزی که گفتم از فکر و از هوس و از عقلم نه، از چیزی که از کتاب ها خوندم و پیدا کردم و چه خیلی که گفتم با خود علمای معاصر به سایتشان در اومده در این باره صحبت کردم که این گونه در ما تجارت هست. شما چی میگویید؟ اون چیزی که در این باره جمع کردم الان برای شما گفتم. قبول کردید که خوب، قبول نکردید پناهتان به الله. السلام علیکم و رحمت الله و